اندیشه میگالته که ای چی کسای یک برادر داریم ایمی جایره بلوغ همسایه مونم بود یک چند ساله بسیار بچه خوبه بچه محیبه اما همی سرگپه گپای بیهوده و بیمعنی را بسیار میگه از بس که استا هم هست الحمدلله در اون محله و مسجد درست میکردیم بگیم چی میزد سقف مسجد را ریمون میکرد نصف روزی شد بعد نماز پیشین گفتم استا بفردا بریم یک معرکه دعوت میکردیم یک جو ختم قرآن با یک تیر فوختک میزنیم انشالله هم شکممون را پر میکنیم هم صاحبای خونه میندار میشوند ترم استای طعام در کلمون جور مایترم خلاص میشوند رفتیم در معرکه ششتیم در معرکه فقط علما ششتگیان همه علمان آدم عادی نیست بعد به خاطر آن که مردم آگاه بسازم که این چی کس است پرسیدن حضرت کی است گفتم این استا های استا بیچاره ها استاد شنیدین تا آخر معرکه یگان ملا زبانش باز نمیکنه همه خب بچه میگن شاگردش ایق عقلک ایق گپ میزنه ما را در نظر دارن این استادش خیلی باشه تا آخر معرکه را الحمدلله ما گپ زدیم ایرم همین خداوند عقل فراستش داد که زبانش باز نکرد خاموشی استاد بعد ایدر بر اومدیم ایدر همین حرمتش میکنن که با فکرم با چای پلیش هم دادن و حضرت خوش آمدی بر اومدیم میگه این چی ببره حضرت میگن گفتم من استاد گفتم معرفیت کردم این بیچاره استاد شنیدین هرچی خداوند عقل داده گپ نزدی اگر همین پیسته ای به مغز اگر لب وا کند رسوا شود گپی بیهوده و بی‌معنی در کار نیست گپ باید کم باشد مرد واقعی کسی هست که زبان خودش اداره کرده میتونه شخصی که زبانش اداره کرده توریست انشالله اون مرد واقعی است از همه بلاها خداوند امینش میداره در حدیث امام بخاری اومده است از سهل ابن سعد رضی الله عنه روایت میکند که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمود من یحفظ لی ما بین لحییه و ما بین رجلیه اضمن له الجنه هر کسی که به من کفالتی همو گوشت پاره را که در بین دو پاش است و کفالت گوشت پاره را که در بین دو چانش هست یعنی پشت زبانهاش میدهد من با او کفالت جنت میدهم میگه پیغمبر صلی الله علیه و سلم هر کس کفیل میشوه ضامن میشوه بر فرجش و بر زبانش من کفیل میشم که این شخص مؤمن باشه داخل جنت میشوه از ایده مشهورت زیاد میشوه فقط همین زبان نگه بدار لغلق نکه گپی بیهوده نگو پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی بشارتی بزرگی داده است سبحان الله از ایده بشارت زیاد میشوه همین باید نگاه داشته شود مادرمو ام حبیبه زوجه رسول الله صلی الله علیه و سلم از رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت کرده است که حضرت فرمود کل کلام ابن آدم علیه لا له الا امر بمعروف او نهی عن منکر او ذکر الله تعالی هر سخنی که فرزند انسان میگه بر ضدش است هر سخن میگوی برای اون مؤاخذت میکنن فردا روز قیامت هر یک سخن بر ضد بر زیان انسان است با فایدهش نیست مگر سه چیز امر به معروف نهی از منکر ذکر خدای تعالی همه سه چیز فقط به منفعت انسان است دیگر هر سخنی که میگیم هر گپ و کاری که میگیم همش بر زیان ما است در دنیا لقلق میکنیم و فردا روز قیامت از روی این زبان شتم میخوریم در حدیث اومده است از حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت میکند امام ترمذی و دیگر اصحاب سنن که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود اذا اصبح ابن آدم فان الاعضاء كلها تكفر لسان وقتی که فرزند آدم از خواب میخیزه هر سحر تمام اعضای بدن در بعض جا اومده است که پیشش زبان التجا میکنن تواضع میکنن در بعض روایات اومده است که زبان حکم به کفر میکنن زبان مذمت میکنن تقول
اعتق الله فینا فانما نحن بیک. میگن ای زبان گورسوخته از خدا بترس، در حق ما جور نکن که ما به تو متعلقیم، ما به تو وابسته هستیم. فاین استقمت استقمنا. اگر تو راست درست باشی ما هم راست درست هستیم. اگر تو سبحان الله و الحمدلله گفتی تمام رگ پیوند سبحان الله و الحمدلله میگه. و این اعوججت اعوججنا. اما اگر تو کج رفتاری کردی جوان مرد، از تو سخنای ناسزا برمد، ما در بلا میمونیم. تو یک مسلمان حقارت کردی، مشت یا میزنه بنیره میشکنه یا دندونه. تو اگر یگان سخنی نادرست و خلاف شرع نعوذ بالله کفر گفتی، فردا در آتش جهنم از تی بدبخت دیده ما زیادتر میسوزیم. میگن اعضای بدن از خدا بترس، در حق ما جور نکن. از همین خاطر زبان همیشه باید اداره شود. با پیر رسیدم در اقصای یونان، بدو گفتم ای آنکه با عقل و هوشی، زی مردم چی بهتر به هر حال. گفتا خاموشی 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 خاموشی. پیش یک بزرگ رفته میگه، پرسیدم که تو بسیار آدم با خیرت هستی، به عقل هستی، کدام کار از همه بهتر است؟ 4 بار خاموشی گفت. خاموشی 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 خاموشی. سبحان الله. حضرت احنف ابن قیس، قصه احنف ابن قیس هم در جنگ جمل و هم در جنگ صفین برات بیان کرده بودیم. این سرور قبیله بنی سعد است. بسیار شخصی دانشمند بود، بسیار زیرک بود. همون شخصی که نزد حضرت علی اومد گفت یا امیرالمؤمنین، گفت مرا گفت از جانب خود حکم تعیین کن. لا اقل مورد حکم تعیین نمیکنی، شخصی دیگه تعیین کن. اقلا گفت سیم تعیین کن، نمیگذارم که هیچ دشمن بر ضد دسیسه کند. بسیار دانشمند بود، بسیار عاقل بود. در نزد حضرت معاویه همه جمع اومدگی، احنف هم همونجا است. همه گپ میزنن. احنفی که از همه چرب زبان بود، شیرین بیان بود، خاموش تا آخر معرکه را لام نگفت است. بعد گفتن که یا احنف برای چی گپ نمیزنی؟ گفت اگر دروغ بگم ای خدا میترسم، اگر راست بگم ای شما. چی بگم؟ دروغ بگم ای خدا میترسم، راست بگم ای شما دا نمیفوره. بهترش خاموش بیستم. ببینه همه آدم ها را عقل دانش و فراستشون از کجا میدونن؟ از زبانشو. اول اندیشه میکنن بعد سخن میگن. او آدمی که اول سخن گفت بعد اندیشه کرد، وای به حالش که همیشه جانش در عذابه. او را هیچ وقت عاقل و خیرتمند نمیگن. حضرت هارون رشید رحمه الله یکی از پادشاهای اسلامی است، از بنی عباس. بسیار پادشاه بزرگ بود. پسرهایش که وقتی که 30 سالش به بزرگی رسیده بود باقی مانده بودند 2 نفر بود. هارون رشید دیگر پسرها هم داشت است، اما در وقت حیاتش از دنیا گذشتگی‌اند. یکیش با نام امین، دوم با نام مأمون. شما تاریخ میخونی از این چیزا با خبره ان شاء الله. امین پسری سعیده زبیده بود، دختر عمک هارون رشید. دختری عمکش بود، محبوب ترین زنهای هارون رشید، سیده بغداد. مأمون دختری پسر یک کنیز بود. مادر مأمون رشید کنیزک بود، زن هارون رشید نمی، کنیزک هارون رشید، امی ولد. در ابتدا هارون رشید همو امین پسرش ولی عهد تعیین کرده بود که بعد وفات من امین ولی عهد است. اما بعدتر وقتی که هر دو بزرگ شدن حکمش عوض کرد، مأمون جای خود ولی عهد تعیین کرد. سیده زبیده دخترمکش وقتی شرید به غضب اومد، نزدش در اومد گفت چرا ظلم میکنی؟ اوی پسری من است. خب پسری من است، پسر یک کنیز بالاتر نباشد. گفت زنک پسری تا است، پسری من هم از دوستش میدارم، اما بنیادی ملک به عقل است. به عقل، ملک عقل آبادان میداره. من نمیخواهم که بعدی وفات من ملک دولتم تیز از دست بروه. پسری تا عقلش کامل نیست. چخیل میگه تو چخیل اثبات میکنی عقلش کامل نیست؟ هر دش یک کتاب میخونن، در پیش یک معلم درس میگیرن، چخیل عقل ای کامل به دست ایش نی؟ گفت علم دیگر است، عقل دیگر.
اگر بخوای گفت واضح اثباتت میکنم. گفت بسیار خوب. بعد صدا کرد، گفت امین دعوت کنی نزدم. امین صدا کردن، در اومد که پدر و مادرش است. گفت یا امین، گفت لبیک یا پدر جان. در پیشش مسواک چوب ها ایستاده بودند، مسواک چوب 3 دونه‌اش در دست گرفت. در بعضی روایات اومده است که 1 قبضش گرفت. گفت ما هذا، این چی است؟ گفت. در جواب مأمون گفت هذا مساویک. امین گفت هذا مساویک، اینا مسواک ها هستند. مسواک جمع‌بندی شکسته دارد. مسواک مساویک، اکبر اکابیر. اما کلمه مساویک دیگر معنی هم داره. از مس و مساوی به معنای بیعقلی، دونهیمتی، بیغیرتی، احمقی. مساویک یعنی احمقی تو، مساویکه. ببینه امین در حال گفت به اندیشه. بعدا گفت اکن مأمون صدا کنه. مأمون رشید در اومد. مأمون بسیار زیرک بود. همه عقل بسیارش اخیر سببگاری آن شد که از راه هدایت گمراه شود، طرف معتزلیه را گرفت. حضرت امام احمد حنبل خیلی جبر ظلم کرد، مجبورش کرد بگه که قرآن مخلوق است، نعوذ بالله. اما حضرت امام احمد حنبل هم که امام اهل سنت و الجماعه است، سالهای طولانی حبس و شکنجه را به ذمه گرفت، اما به زبان نگفت که قرآن مخلوق است. گفت قرآن کلام خدا است، صفت خدا است، مخلوق شده نمیتونه. و همین مأمون رشید صدا کرد، گفت یا مأمون ما هذا. ای مأمون، گفت در دست من چی است؟ این چی است؟ مأمون با عقل اول اندیشه کرد که مساویک. مساویک دو معنا داشته است، یکیش به معنای مسواک چوب ها، یکیش به معنای احمقی و بیعقلی و بیخیردی میشید است. برای همین از بس که زیرک بود، با عقل بود، گفت هذا مسواک و هذا و هذا. این مسواک است، گفت ایشم و ایشم، جمعش نکرد. این چوب مسواک است، گفت این چوب شم و این چوب شم. گفت دیدی اکا عقل انسان با آن دانسته می شود که پیش از او که سخن از زبان برانه، در مینه سرش اول او را هضم میکنه، بعد خارجش میکنه از زبان. پسری تا هضم نکرده، حتی اندیشه نکرد که مساویک میتونه که دیگر معنا داشته باشه، در حال مثل اتومات از زبانش برآمد. اما مأمون که با عقل است، اول همون را در مینش یک گذران، دید که 2 معنا داشته است، معنای دیگه‌اش ناجایز است، در نزد پادشاه گفتنش نشانه ابلهی و احمقی است. از همه خاطر نیاکه بچی راه و بچی طریقه جانش خلاص کرد. پس این سخن ببینه که چقدر یک نعمتی بزرگ است اگر به شرطی که اداره شود. این زبان بسیار دولتی بزرگ است. قدری زبان برا داشتن شما از آدمایی که زبانشو میگیره، یا از او بدتر از کسایی که گنگ هستن، از اونا بپرسه که این بزرگ نعمت است، انسان از حیوان متمایز میسازد. اما به شرطی که زبان در اختیار صاحبش باشه. زبان بریده به کنج نشسته سومم بکم، به از کسی که نباشد زبانشان در حکم. همین زبانت بریدگی در یک جا خاموش باشی بهتر است از او که زبان در حکم صاحب نباشه، هر لقیگی و هر سفسطه از زبان خارج شدن بگیره.